سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو برای شما میخواییم در رابطه با نسخه های گیاهی برای کاهش چربی خون ویدیو رو براتون تهیه کردیم که امیدواریم با دیدن این ویدیو اون رو لایک کنید، با دیگران سهیم بشید و همینطور از ویدیوهای دیگر کانال ما هم بازدید کنید. اما در مورد چربی خون چی میدونیم؟ در این باره باید گفت که علائم چربی خون عبارتند از بالا رفتن مقدار تریگلیسین یا کلسترول از مقدار طبیعی اونها در خونه. میزان این مواد در خون در اثر مصرف مواد غذایی بیش از میزان مورد نیاز یا هنگام بروز اختلال در سوخته‌ساز چربی افزایش پیدا میکنه. آیا افزایش چربی خون خطراتی داره؟ افزایش چربی خون با تجمع در دیواره رگ‌ها تنگی اونها رو به دنبال داره و به همین دلیله که باعث افزایش خطر ابتلا به سکته درد قفسه سینه و گرفتگی عروق میشن. درمان به موقع و مناسب افزایش چربی خون نه تنها قادر از تنگی عروق قلبی جلوگیری کنه، بلکه میتونه از پیشرفت اونها نیز جلوگیری کرده و حتی باعث بهبود بشه. از چه سنی باید چربی خون را آزمایش کنیم؟ به طور کلی عموم افراد جامعه باید از سن 20 سالگی نسبت به آزمایش چربی خودشون اقدام بکنن. چنانچه سطح چربی خون شما طبیعیه، هر 5 سال یک بار از سن 20 سالگی به بعد و در صورت بالا بودن چربی خون باید هر 2 تا 6 ماه یک بار چربی خون را آزمایش کنید. به منظور حفظ اثر چربی موجود در غذا ضروری است آزمایش چربی خون پس از 12 تا 14 ساعت ناشتا بودن انجام بشه. این کار دقت آزمایش رو افزایش میده. اما چند توصیه مهم برای مراقبت از چربی خون. هوشیار باشید که افراد لاغر هم به کلسترول بالا دچار میشن. همینطور خطر ابتلا به بیماری قلب و عروق و بروز حمله قلبی رو میتونیم با ایجاد تغییرات غذایی که موجب کاهش چربی خون میشه کاهش داد. باید به دقت غذاهای روزانه رو بررسی کنید. این کار رو حتی زمانی که غذاهای بیرون از منزل رو مصرف میکنید نیز انجام بدید. انتخاب غذاهای کم چربی به معنی خوردن تنها نان و آب نیست. شما میتونید غذاهای متنوع و لذت بخشی میل کنید. در حقیقت اعمال تغییرات زیر در رژیم غذایی میتونه به کاهش مقدار چربی خون کمک بکنه. به جای سرخ کردن مواد غذایی اونها رو آبپز، بخارپز و یا کباب کنید. به جای پنیر و شیر و چرب از انواع شیرهای کم چرب استفاده کنید. مصرف شیرینی، کلوچه، کیک و فرآورده‌های لبنی پرچرب، روغن نارگیل، روغن خرما، بیسکویت، چیپس، پفک، سوسیس، همبرگر، کالباس بستنی، پیتزا، زرده تخم مرغ، جگر سیاه، مغز، سیرابی و قلوه، میگو، خرچنگ و صدف رو محدود کنید. از قسمت‌های کمچرب گوشت استفاده کنید و تمام چربی‌های قابل مشاهده رو جدا بکنید. از مرغ و ماهی بیشتر از گوشت قرمز استفاده کنید. در رژیم غذایی خود از سیر استفاده کنید. سیر خام یا کمی پخته شده به میزان 1 تا 2 حبه در روز تأثیر مناسبی داره. مصرف سیر همچنین میتونه علاوه بر چربی میزان فشار خون رو نیز کاهش بده. همینطور مصرف سبزیجات مانند کاهو و هویج و میوه‌های مانند سیب، زردآلو، گلابی، پرتقال، لیمو، گرپفروت و توت فرنگی رو افزایش بدید. به طور کلی تمام مواد غذایی گیاهی مانند سبزیجات، حبوبات و غلات فاقد کلسترول‌اند، اما در بین آنها موادی مانند جو، کدو، شوید و سیر اثر ضد کلسترول بسیار قوی‌تری دارند. سویا نیز باعث کاهش کلسترول خون میشه. همینطور مصرف نان و غلات سبوسدار، حبوبات و انواع لوبیا مثل عدس و لپه رو افزایش بدید. سعی کنید بیشتر از دانه‌های کتان مصرف کنید، چرا که پوست سفت و غیر قابل هضمی داره.
بهتره در آب خیسانده بشه. مقداری مصرف آن 2.5 قاشق چایخوری و 3 مرتبه در روز 4 قاشق غذاخوری در روز رو توصیه میکنند. مصرف آجیل‌ها و مغزهای برشته نشده و فاقد نمک به ویژه بادام و گردو رو افزایش بدید. روزانه 2 عدد سیب یا پرتقال، چند عدد توت فرنگی به ویژه پس از غذا میل کنید که باعث کاهش جذب کلسترول مصرف شده با غذا میشه. حتما در کنار غذا سبزی خوردن و یا سالاد تهیه شده با هویج زیاد و روغن زیتون 1 قاشق چایخوری رو میل کنید. مصرف تخم مرغ رو به هفته‌ای 3 عدد کاهش بدید. میگو طرف دیگه یک رژیم غذایی مناسب میتونه نقش مهمی در کاهش بیماری‌های قلبی داشته باشه. موارد دیگری نیز وجود داره که باید اونها رو رعایت کنید. پس برای اینکه قلبی سالم داشته باشید باید از استرس های خود بکاهید. سیگار رو ترک کنید. اگه سیگار میکشید و کلسترول خونتون بالاست، احتمالاً ابتلا به بیماری های قلبی عروقی در شما زیاده. وزنتان را در محدوده مطلوب و ایدئال نگه دارید. طبق نظر متخصص تغذیه برای کاستن از وزن خود کوشش کنید. به طور مرتب ورزش کنید. ورزش باعث کاهش وزن و تقویت قلب میشه. در مورد نوع ورزش با پزشک خود مشورت کنید. همینطور در اینجا نسخه‌های گیاهی رو برای کاهش چربی خون ذکر میکنیم. برخی دیگر از گیاهان مانند خرفه و دانه کنگر فرنگی نیز تریگلیسیرید خون رو پایین میاره و مصرفشون در بسیاری از کشورهای دنیا شایع است، ولی همینطور میوه زیتون و روغن اون هم کلسترول رو کاهش میده. مصرف برخی از روغنها نیز HDL یا کلسترول خوب رو بالا و LDL کلسترول بد رو پایین میاره، مانند روغن بادام زمینی، هسته انگور، روغن کنجد، ماهی و کتان. این روغنها کلسترول و تریگلیسیرید خون رو هم پایین میارن. اگه بخوایم 3 نوشیدنی رو نام ببریم که هم فشار خون رو پایین میارن و هم کلسترول و تریگلیسیرید رو، باید به آب گوجه فرنگی، آب انار و آب قوره اشاره کنیم که بهترین گزینه‌ها هستند. این 3 نوشیدنی هم میتوانن بین وعده‌های غذایی و هم همراه غذا مصرف بشن. همینطور آلبالو، گیلاس، نارنج، لیمو ترش و گریپ فروت نیز از میوه‌هایی که مصرفشون به صورت آب میوه و هم میوه تازه چربی و کلسترول خون را کاهش می‌دهد. سیاه به دلیل داشتن ماده پپرین که موجب طعم تند فلفل میشه، تشکیل سلول‌های جدید چربی رو متوقف میکنه و خاصیت ضد چربی داره. تحقیقات نشان میده که فلفل سیاه علاوه بر برداشتن مزیت‌های بسیار بر سلامتی، میزان چربی جریان خون رو کاهش میده. اکنون محققان طی تحقیقات آزمایشگاهی و مدل‌های کامپیوتری دریافتند که پپرین در فعالیت ژنی که مسئول کنترل تشکیل سلول‌های جدید چربی است دخالت می‌کند. پپرین همچنین ممکنه فعالیت‌های زنجیره‌ای متابولیکی که در حفظ کنترل چربی نقش دارد رو هدف قرار بده. پژوهشگران معتقدند که این یافته باعث استفاده وسیع از عصاره پپرین یا فلفل سیاه در جنگ با چربی و سایر بیماری‌های مربوط خواهد شد. همینطور مصرف خرفه تصفیه کننده خون، تبر و مدور یا ادرار آوره. همچنین این گیاه صفرا آور و کمبود ویتامین C رو جبران میکنه. میتوان از گیاه تازه خرفه به میزان 5 تا 100 گرم روزی 3 بار استفاده کرد که اثرات خوبی رو بر بدن میگذاره. دوستان عزیز، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. ویدیو ما رو لایک کنید، اون رو با دوستان و خویشاوندان خودتون هم سهیم بشید و همینطور از شما میخواییم که ویدیوهای دیگر کانال ما رو هم بازدید کنید.